سلام به روی ماهتون. امروز میخوام یکم صادقانه حرف بزنم. نه از بالا، نه از موضع نصیحت. میخوام از مسیری بگم که خودم توش گیر کردم. اشتباه رفتم. برگشتم و یه چیزایی یاد گرفتم. خیلی وقتها فکر میکردم رشد فردی یعنی همیشه قوی بودن، همیشه مطمئن بودن، همیشه درست تصمیم گرفتن. ولی بعد فهمیدم بیشترش یعنی بلد باشی ادامه بدی، حتی وقتی حالت خوب نیست. امروز قرار اول از همین چیزا بگم. از تصمیم‌ها، از اشتباهات، از رها کردن خود سرزنشی‌ها و بعد آروم میرسیم به شکرگزاری، به ایمانی که منو نگه داشت. اگه تجربه مشابهی داری، این پادکست میتونه همراهت باشه. یه جایی فهمیدم که منتظر موندن برای تصمیم درست منو جلو نمیبره. خیلی وقتها فقط ترس از اشتباه نکردن هیچ کاری نمیکردم. میخواستم مطمئن باشم. اما واقعیت اینه که هیچ وقت همه چیز معلوم نیست. تصمیم گرفتن بیشتر شجاعته تا اطمینان. من یاد گرفتم که حرکت کردن با تردید بهتر از ایستادن با ترسه. خیلی از انتخاب‌هام کامل نبودن، ولی منو ساختن. و مهمتر از همه فهمیدم اشتباه کردن به معنی شکست نیست، به معنی در مسیر بودنه. یکی از سخت ترین کارها برای من رها کردن سرزنش خودم بود. همیشه برمیگشتم به گذشته و میگفتم اگه اون موقع این کار رو نکرده بودم. ولی این فکرها فقط انرژی منو میگرفتن، نه اینکه چیزی رو درست کنن. کم کم فهمیدم که خود سرزنشی اسمش مسئولیت پذیری نیست، یه جور گیر افتادنه. وقتی به خودم اجازه دادم انسان باشم، نفس کشیدم. نه برای فرار از اشتباه، برای یاد گرفتن. این نقطه شروع تغییر من بود. من همیشه فکر میکردم پشتکار یعنی فشار آوردن به خودم. یعنی خسته هم که هستی باز بدوی. اما بعد فهمیدم یه نوع پشتکار آرومم هست. پشتکاری که با خودت مهربونه. که میگه امروز کمتر اما واقعی. همین پشتکار صبورانه منو جلو برد، نه با هیجان، با ثبات، و باعث شد اعتمادم به خودم برگرده. از یه جایی به بعد فهمیدم این مسیر بدون شکرگزاری کامل نمیشه. دیدم چیزهایی که فکر می‌کردم فقط از خودمه تنها نبود.
یه نیروی آروم همیشه پشتم بود. اینجا بود که شکرگزاری وارد زندگیم شد. نه از روی اجبار، از روی فهم این که تنها نیستم. و این شد شروع ارتباط عمیق‌تر من با خدا. خدایا، ممنونم برای ایمانی که توی دل من گذاشتی. ایمانی که همیشه محکم نبود، اما واقعی بود. ممنونم که وقتی شک کردم از من نگذشتی. وقتی خسته شدم تنهام نذاشتی. تو با من دعوا نکردی، صبر کردی. شکر برای این اعتماد آرومی که کم کم شکل گرفت. شکر برای اینکه ایمان برای من امن شد، نه ترسناک. خدایا، بابت پشتکاری که خودم هم حواسم بهش نبود ممنونم. برای روزهایی که فقط ادامه دادم، نه با انگیزه، با امید کم. اما تو همون رو هم دیدی. شکر برای قدم‌های کوچیک، برای ثابت موندن، برای اینکه منو با کسی مقایسه نکردی. ممنونم که مسیر منو هم پذیرفتی. خدایا، نتیجه این شکرگزاری آرامشه. نه اینکه مشکلات رفتن، اما نگاه من عوض شد. یاد گرفتم همه چیز تقصیر من نیست. یاد گرفتم به تو بسپارم و سبکتر تصمیم بگیرم. ایمان منو شجاعتر کرد. نه بی خطا، اما به جلو هلم داد. خدایا، امروز آگاهانه گذشتم و رها می کنم. نه با فراموشی، با پذیرش. من اون آدم قبلی نیستم. تو هم منو همونجا نگه نداشتی. کمکم کن هر بار که ذهنم برگشت به عقب، یاد مسیر رشد بیفتم. یاد بخششی که از تو یاد گرفتم و دوباره جلو بیام. خدایا، من آینده رو کامل نمیدونم، ولی میدونم تو هستی و همین برای من کافیه. میخوام تصمیم‌هام رو با اعتماد بگیرم، نه با وحشت. اگه افتادم بلند میشم، چون تو کنارمی بهت تکیه میکنم.
خدایا شکر برای امروز، برای این لحظه سکوت، برای این آگاهی، برای دلی که آرومتر شده. من نتیجه شکرگزاری رو دیدم. سبکتر شدم. واضح‌تر دیدم و ممنونم. اگر این حرف‌ها شبیه مسیر تو هم بود، اگه حس کردی تنها نیستی، تو کامنت ها بنویس. من ادامه میدم. تا پادکست بعدی رها، خدا مراقبت باشه.